هرچی او از مال دنیا داشت داد، خطه بلخ و بخارا داشت داد، سنت والای و دیوان داشت داد، تخت سامان داشت داد. دشمنی دانشگدایش دانش سینا گرفت، دشمنی بی سنتش دیوان مولانا گرفت، دشمنی صنعت فروشش صنعت بهزاد برد، دشمنی بی خانه اش در خانه او جا گرفت. داد او از دست گرزی رستم و سهراب را، بربرانی ناتوانی را توانا کرد او. نامی خود را همچو گوری رودکی از یاد برد، قاتلانی خویش را مشهور دنیا کرد او. قامتی کوتاهی منقید از مناری کله اهل خراسان شد بلند، پستی صحرای قیپچاق از بلندی بدخشان شد بلند. خلق تاجیک خلق ارمان، آب در چشم چون یتیمان، در لبش خشم چون اسیران. از وطن تا بر کفن هر بود و نابودی که بود، بر کفن طلب و وطن طلبنده ها بخشید و داد. دشمنی درویش خود را شاه و دارا کرد و خود درویش شد. روزی ناآبادیش تاجیک زبان آباد کرد، در زبانش دولتی بی دولتی بنیاد کرد. دولتی از حرف وزنین، دولتی از شعر رنگین، از چنین شعری که هر یک مصرعش جویی از خون سربازان اوست، روزنی نوری از آتش های زردشتان اوست. در سرایش تاجیک از بخت نگون، گرچه با گبر و مسلمان هم سرا بود، هم رسول و هم خدا بود. در زبان اما جدا بود. از سری 100 منبر افتادند ناظرهای او، تا نافتند از زبانی خویشتن. در سری 100 دار جان دادند شاعرهای او، تا نافتد بر زمین قدر سخن. عاج گم کرد و زبان را گم نکرد، تاج گم کرد و زبان را گم نکرد. تخت گم کرد و زبان را گم نکرد، رخت گم کرد و زبان را گم نکرد. بخت گم کرد و زبان را گم نکرد. در حد و سرحد شناسی جهان، سرحدی تاجیک زبانی تاجیک است. تا زبان دارد وطندار است او، تا زبان دارد بسیار است او. بی شمار است، بی حساب است، بی حد است.